سلام دوستان خوبم. امروز با من همراه باشین که میخوایم با هم گلت آلبالو درست کنیم که هم خیلی خوشمزه است و هم خیلی آسون. اگر تا حالا کانال من سابسکرایب نکردی حتما کانالم سابسکرایب کن، زنگوله کنارش هم بزن که ویدیوهای بعدی من رو ببینید. برای درست کردن این شیرینی خوشمزه اول سرکه رو به شیر اضافه میکنیم تا باترمیلک درست کنیم. آرد رو داخل غذاساز میریزیم و بعدش کره سرد رو بهش اضافه میکنیم. اگر غذاساز ندارین این کار رو با دست و نوک انگشتاتون انجام بدین تا مرحله میزنیم که به حالت خورد و پودری در بیاد. بعد شیر رو که بریده شده و باترمیلک درست شده رو اضافه میکنیم و باز هم میزنیم تا خمیر بشه. خمیرمون که به دست اومد اون رو گلوله میکنیم و داخل کیسه فریزر پهنش میکنیم و 1 ساعتی داخل یخچال قرار میدیم تا خنک بشه. حالا نوبت درست کردن مواد میانی هستش. از هر میوه که استفاده میکنید کمی بهش شکر و نشاسته ذرت اضافه میکنید و روی حرارت قرار میدیم تا کمی نرم بشه و موادش با هم مخلوط بشه. در حد 5-6 دقیقه کافیه. بعد 1 ساعت خمیرمون رو پهن میکنیم، بازش میکنیم به قطر حدود 30 سانت. خمیرمون نباید خیلی کلوف و نه خیلی هم نازک نباشه. خمیر رو که باز کردم از کناره ها 5 سانتی به داخل میرم و یه حدودی رو مشخص میکنم و مواد میانیمو میریزم. دقت کنید مواد میانیتون آب نداشته باشه و اگر آبدار هست از صافی رد کنید که خمیرتون خراب نشه. حالا لبه های خمیر رو برمیگردونیم، بهش چین میدیم تا خوشگل تر بشه و کاملا اطرافش رو روی میوه برمیگردونیم. یک عدد زرده تخم مرغ رو با کمی شیر مخلوط میکنیم و به کنارهای خمیر میمالیم تا خمیر خوش رنگ تری داشته باشیم. حالا از پرک بادوم روی خمیر میچسبونیم. ببینید چقدر خوشگل شد. به راحتی میشه تو خونه یک شیرینی خوشگل و خوشمزه رو درست کرد. حالا از رومالمون روی پرک بادوم هم میزنیم تا خوش رنگ تر بشه. دیگه آماده است که بره تو فرمون رو از قبل گرم کردیم. روش که طلایی شد آماده است از فر درش میاریم تا خنک بشه. این شیرینی گلت خوشمزه فرانسوی رو تونستیم به راحتی درستش کنیم. یه بافت نرم و ترد و با میوه های ترش و شیرین. حالا کمی پودر قند اطرافش الک میکنیم تا خوشمزگیش چند برابر بشه. یه بارش از این گلت خوشمزه کنار یه لیوان چای یا یه اسکوپ بستنی محشر و بی‌نظیره. امیدوارم درستش کنید، در کنار عزیزانتون نوش جان کنید. با آموزش‌های بعدی من همراه باشید.